بعد از باخت یکیچ منچستر یونایتد در خانه به آرسنال در روز اول پریمیر لیگ یا همون هفته اول پریمیر لیگ در خدمتتون هستیم تحلیل بکنیم این بازی رو، ببینیم چه اتفاقایی افتاد و پست مچ رو داشته باشیم. در واقع من هادی ام به تو فوتبال لب خوش اومدید. حتما لایک و سابسکرایب کنید و پادکستامون رو هم گوش بدید که اونجا کل هفته رو در واقع ما تحلیل میکنیم. اما در کنار من امیر نشسته، ما جفتمون هم یونایتدی هستیم، اما از نمایش امروز یونایتد ما خوشحالیم. یعنی اصلا تیم دست پا بسته نبودیم علیرغم اینکه یونایتد بازی رو باخت. اما چیزی که من دیدم بدون هیچ گونه سوگیری میتونم بگم دلیخت بهترین دفاع بازی بود، امبومو بهترین وینگر بازی بود و از اون ور متاسفانه حالا برونو بدترین میدفیلدر بازی بود که با این بازی رو عملاً به برونو باختیم. پاس‌های اشتباه بسیار زیاد، تاثیرگذار و از دست دادن یه سری موقعیت‌ها که واقعاً میدفیلدر ساده جیمز مدیسون، تیلمانس یا همچین کسایی بودن، اینا از دست نمیرفت و یونایتد میتونست به گل برسه و عملکرد بسیار افتضاح دیدیم از آیه ویکتور یوکرش، خرید جدید آرسنال که نشون داد که حالا باید زمان بگذره جا بیفته توی پریمیر لیگ ببینیم که چی میشه. و به این صورت در کافه سالواره هم هستیم که جای دوستانی که اینجا نبودن خالی، بسیار خوش گذشت، دوره هم بازی دیدیم و بازی‌های بعدی پریمیر لیگ و حتی لیگ ایران رو، یعنی مثلا بازی استقلال تراکتوره یا مثلا بعدش بازی پرسپولیس سپاهانه. بیاید اینجا تو این فضای جذاب و ما اینجا اصلا فوتبال نگاه می‌کنیم، چراغا رو خاموش می‌کنیم و داد و بیداد و عشق و حال. بله نظر تو چی بود امیر؟ خب ببین، ما توی قسمت در واقع بازی سازی از پوزیشن‌های 2-5-3 و توی یک سوم دفاعی آرسنال 3-2-5 می‌شدیم با اضافه شدن دورگو و دالو به خط تهاجمی با استاد امبومو، برونو و حالا کونیای برزیلی که ما خیلی خوب بازی کردیم توی این بازی. من واقعا امیدوار شدم وجود حالا امبومو خیلی کمک میتونه بکنه به این تیم، یک بازیکنی که سر میتونه بزنه، میتونه پا به توپ خیلی خوبی داشته باشه. از اون طرف آقای کونیای برزیلی رو داریم ما، کسی که از لحاظ شادوران واقعا محشر بود این بازی، از لحاظ موقعیت و جایگیری عالی بود، خیلی خوب توی فضا قرار میگیره، کاملا زهردار بود. من واقعا لذت بردم این بازی و ما کلا دیفالت اینا رو دوست داشتیم، احتیاج به دلبری نبود انقدر و دستشون درد نکنه. از اون طرف آقای دلیخ رو داشتیم، خیلی در واقع توی پاک کردن در واقع توپ از قسمت دفاعی یونایتد خیلی خوب تاثیرگذار بود. دفع توپ میکرد، پاک میکرد، تمیز میکرد. منظورش ترجمه فارسی کلیرنسه. بله. از اون طرف آقای میسون ماونت رو داشتیم. آقای ماونت یک اتفاقی افتاد، ترکیب اولیه که اومد استاد فرمود که ما بازی رو به ماونت میبازیم. بعد فینال لیگ اروپا رو به ماونت باختیم جلوی تاتنهام. بعد شیفت کرد روی در واقع اینکه برونو، چون که مونت انقدر زیبا در واقع شادو پلی بازی میکرد و انقدر توی فضا سازی خوب و قوی عمل کرد که استاد نمیدید بازیشو و شروع کرد به گیر دادن. من نمیدیدم بازیشو، اصلا بعد به برونو گیر داد. من می‌خواستم به برونو گیر بدم، بعد یه لحظه ماونت سوتی داد که ناراحت شدم. کلا می‌خواستم به برونو گیر بدم، ولی جالبش این بود که شما متوجه نیستید، شما که یونایتدی نیستید متوجه نیستید که ما وینگر داریم. برای اولین بار بعد از نانی، یعنی بعد از نانی ما وینگر داریم. چند سال گذشته؟ خیلی 2017 دیگه. اصلا من میگم 12 سال. نانی اصلا 2017 نبود. 12 سال ما وینگر الان داریم. مهاجم الان بعد از زلاتان ما دوباره مهاجم، نه به خصوصیات زلاتان ها، ولی مثلا اینجوری که میشه روش حساب کرد آقای کونیای برزیلیو علاوه بر شادو پلی یا بازی در سایه ها، بازی بدون توپ، ایجاد فضا، خارج کردن دفاعی آرسنال و موقعیت خودشون، پا به توپ خوبی هم داره و بسیار فرصت طلبه و یک موقعیت ریز براش کافیه. آرسنال توی این بازی من معذرت میخوام هیچ موقعیتی نداشت، یعنی یک کورنر اینا گل کردن که اونم اگه من داور بودم خطا روی دروازه‌بان اعلام می‌کردم. تو اینجوری دروازه‌بان رو گرفتی میری اون بر که گل دستکش این اصلا چیز نداشت. یعنی با این دیر تعادل نداشت توپو دفع بکنه، گرفت نوک انگشتش افتاد جلوی اون فلان یعنی این چیز جان کالافیوری. و بله، حالا به طور کلی اف ای قانونش اینجوریه که آرسنال کو بچا مهمه، خودم میگم آرسنال
در واقع اف ای یه قانونی داره که شما میتونی بدن گذاشتن در واقع مدافع و بازیکن حریف به سمت دروازه‌بان رو خطا اعلام کنی. توی 6 قدم توی 6 قدم خیلی حساسیت درش وجود داره، ولی تصمیم نهایی با داوره. و خب یک دور زدنی بود در قانون که منچستر سیتی و آرسنال فصل گذشته خیلی استفاده کردن ازش و خیلی هم بهره بردن. بله. مثال در موردش زیاد وجود داره، ولی خب انقدر هم توش تمرین کردن که خیلی خوب حرفه‌ای شدن. حالا در مورد آرسنال هم بخوایم صحبت کنیم، به طور کلی دفاع آرسنال یک دفاع خطی بود. خیلی ما در واقع تعویض موقعیت توی بازیکنان نمیدیدیم، کسی سمت راست و چپ نمیرفت. نگاه نکن به منابع من زشته. و میتونی داشته باشی که آقای یوکرش آره یه تکنیک خیلی زجرآوری که داشت واسه من یونایتد، چون ما تو بازی اروپایی خیلی با اسپانیایی بازی میکنیم که سلام میکنم از همینجا به استاد، و در واقع من یادواره بازی با بتیس بود واسم. حالا توهین به آرسنال نشه. چرا کلمه یادواره رو استفاده کرد؟ چون موقعی که داشت تعویض میشد آیا احمد دیالو بیاد تو، یه لحظه تصویر شبکه ورزش رفت تو یادواره و خیلی واسم عجیب. من یکی از بهترین سوپر ایمپوزیشن های تاریخ جهان رو دیدم بعد از آقای استاد. حتی نمیخوام ترجمه کنی اینو. آره واقعا خیلی زیبا بود. و عرضم به خدمت شما که بله توی یک سوم دفاعی اساتید سعی می‌کردن که یک کاری کنن که حالا وینگرهای سرعتی در واقع منچستر یونایتد به همراه وینگ بک ها داخل باکس بشن که 8 نفری اینطوری بریزن تو و با در واقع ازدیاد افراد یه کاری بکنن که بازیکن‌های یونایتد نتونن موقعیت ایجاد کنن، که خیلی هم توش موفق بودن. آفرین بهشون، اصلا بهشون. ولی خب تا کجا دیگه. و تهدید یونایتد به نظر که واسه آرسنال حس شد تو همون 10-20 دقیقه اول. و خب با توجه به اون سرعتی که ما داشتیم و با توجه به اون موقعیت و بازسازی خوبی که داشتیم و کاش برونو فرناندز نبود در جهان، این کاش به جای ژوتا برونو مرده بود. یه بازیکن خوب به دنیا اضافه میشد با کم شدن یه بازیکن بد. بله. و به هر حال آقای یوکرش رو داشتیم عمل کردش که خیلی جالب نبود. حالا واسه فن بیس و مادوئکه‌ای که هر وقت میاد تو آرسنالیا نخند فوش میدن. حالا مثل کپا مثل اینکه زیاد تو دیدشون نیست چون دروازه‌بان دومشونه. و شما هم بگید کامنت بذارید. شما میرید بقالی، این آبو میخرید 20000 تومان، یه مادوئکه هم گذاشته 20000 تومان، کدومو برمی‌داری؟ کدوم برای بدن نیازه؟ مادوئکه کجای بدن نیازه؟ اگه مثلا بین آب و مادوئکه فایده واسه شما اگه آب بخوری نیاز نداری که یه مادوئکه در سنین پیری واسه خودت بگیری که عصای دستت باشه و کمکت کنه. آب مفیدتره. از این زاویه فکر نکردی بودیش نه؟ خیلی زاویه دیدهای جدیدی باز میشه در این نقطه جدید که ما قبلا اونجا ضبط می‌کردیم، مثلا همه چی کلا عوض شد. آره بله. و من به طور کلی بذار جمع کنم باشه. ببندم قضیه. نمیذاری حرف بزنی دیگه باشه دیگه. و به طور کلی من خیلی امیدوار شدم به یونایتد این فصل اگه همین پیس ادامه پیدا، همین سرعت ادامه پیدا کنه و همین شدت و حدت، و میتونیم فصل جالبی رو داشته باشیم. همینطور که بازی‌های خارجی نداریم، بازی اروپایی نداریم و نداریم دیگه. میشه امیدوار بود، ولی ببین با این بازیه که من جلوی آرسنال دیدم از یونایتد، اونم تو هفته اولی که همه تیم‌ها کلاپس بودن. یعنی ما چلسی رو دیدیم که واقعا حالا اوکی مصدومیت کولویل قطعا بهشون ضربه زده، ولی اصلا مجموعه تیم چلسی کلاپس بود به خاطر اینکه تا فینال جام جهانی باشگاه رفته، استراحت نداشته، بدنسازی نکرده، پیش‌فصل خوب نداشته. من سیتی از اون ور با اضافه شدن رایندرز و غیره، من فکر می‌کنم که حالا بازی مقابل وولز و 4 تا زدن بردن، شک نکنید این حرف منو آخر فصل بهش میرسید که وولز از گزینه‌های اصلی سقوطه. یعنی اگه هفته اول تیم سیتی تونست وولز این شکلی ببره، شانس آورد که قرعه‌اش اینجوری بود که با وولز مواجه شد. هفته‌های آینده سیتی به مشکل میخوره. یا ما می‌بینیم که مثلا تیم وست هم چجوری جلوی ساندرلند اون عملکرد فاجعه بار رو رقم زد. از اون سمت لیورپول رو دیدیم که واقعا جلوی برموس به مشکل خورده بود. مشکلش هم حضور ویرتس بود. یعنی ویرتس به عنوان تعویض طلایی وقتی رفت بیرون لیورپول جون گرفت و 2 تا گل خورد. زد. خورد بعدش دیگه. نه میگم ویرتس رفت بیرون درست شد. بعدش کرکز رفت بیرون 2 تا گل خوردن. کرکز و فریمپونگ رفتن بیرون 2 تا گل. اصلا حالا به فریمپونگ هم میرسیم. خب تو تحلیل هفتگی اپیزود صوتی یعنی بهش میرسیم، ولی ویرتس 19 بار توپ لو داد و خیلی من دوست داشتم توی ورزشگاه بودم و اونجا سر ویرتس داست میزدم. داد میزدم که اینجا پریمیر لیگه،
خب اینجا اونجا نیست. و اگه فلج بودی و لیورپولی بودی اون کارو می‌کردی واقعا. اون توهینی که به چیز کرده، من هیچ وقت دوستم، من اگه 3 دست و 3 پا نداشتم باز اون توهین نمی‌کردم. خب آخه یه در واقع چرخش تاریخ زیبا داشتیم که اون کسی که تو بهش توهین کردی میتونه خودت و خانواده‌تو با هم بخره، یعنی 250 سال دیگه نیستش که در واقع شما از اونها هم کار بکنید. ولی خب برگردیم به یونایتد و ما مشکل عمق اسکواد داریم. اصلا حالا من اینو می‌خواستم بگم که این عملکرد یونایتد در هفته اول واقعا برای من امیدوار کننده بود و ما آرسنال رو بردیم، تیمی که موظف این فصل قهرمان شد. در آمار البته بردیم دیگه، در خود بازی نبردیم. باختیم بهش، راست میگه. انقدر خوب بازی کردیم فکر بردیم. آره به تیمی باختیم که موظف قهرمان شه. یعنی اگه قهرمان نشه بعد دونه دونه بازیکن‌های آرسنال رو فرستاد کمپ قهرمانی؟ نه چی؟ کار او معدن مثلا. برایان کلاف اون کارو کرد. حالا کجا میفهمید؟ تو اپیزود گریفین ویژه سر الکس فرگوسن که به زودی میاد بیرون. اوکی، اما در مورد عمق اسکواد صحبت میشه. عمق اسکواد بگو. خب ما یه دوستی نه یه دشمنی به من گفته، یعنی مثلا تیکه بندازه مسخره کنه، خب بگه که اینجا پاورچین من آرزوم پاورچین درست کنم. یعنی بهران مدیری اسطوره منه. اوکی. خب ببین در مورد مشکل در واقع اصلا بی‌نظیری شما اصلا بیگوره این در مورد مشکل اتصال خط دفاعی به خط تهاجمی ما خب یه سری مشکلاتی رو داریم که واسش می‌خواستن آقای بالیوا رو بگیرن که خدا رو شکر این اتفاق نیفته با توجه به قیمت بالا و فجیعی که داشت. خب یه مشکلی وجود داشت که استاد اونقدر بازیکن نیستش که هایپ شد توسط طرفدارای باشگاه ما. خب هیولمند هم مثلا اینکه کنسل شد. تتوی آرسنال داره ولی اسید میریزیم و لیزر قطع عضو، یعنی هیولمند بدون یه دست بهتر از مجموعه کاسمیرو و اوگارت است. حالا کاسمیرو این بازی خیلی خوب بود از لحاظ در واقع کلیرینس خیلی خوب بود. He was a saint. و قضیه اینطوری بود که خب خیلی کمک کرد. ولی خب با توجه به این مسائل فقط یک دفاع پنجمه واسه ما که بخوای کلی در نظر بگیری شاید ما 3 دفاعه بازی کنیم ولی خب 5 تا دفاع، چون اساتید میومدن عقب‌تر، مثلا آقای دورگو تو اکتای دفاع خیلی تاثیرگذار بود. آفرین دلیخت واقعا. آره طوفان دلیخت. پیام منو بهش برسون. کیت سوم با طرح دلیخت. کیت سوم. بله. و خب یه مشکلی که ما داریم خب اون در واقع اکتای دفاعی رو داریم ولی از لحاظ اتصال خط میانی به خط تهاجمی اون رو نداریم. حالا آقای کارلوس بالیوا میتونست کمک کنه با توجه به قیمتش هارد پس و در مورد آقای هیولمند هم که حالا قیمتش خیلی جالب نیست و تتوی آرسنال داره که آلترناتیوا رو فرمودن استاد و آدم وارتونی که در بازار مطرح شده که قیمتش خیلی خوبه، خیلی قیمت خوبی، اسکواد پلیر خیلی خوبی میتونه باشه واسه یونایتد و من اوکی ام با این قضیه. ولی خب این مشکلی که در یونایتد وجود داره و ما به اون اندازه کافی در واقع نداریم اون بازیکن‌ها رو. خب حالا مثلا امسال من اینو به شکیب گفتم اتفاقا، امسال سالیه که پست 10 تو بازار ریخته و 3 سال دیگه یونایتد ممکنه که دوباره مثل همین پست 9 بشه که ما دنبال ایساک رفتیم نشد، دنبال اون آقای اکیتیکه رفتیم نشد، دنبال عزیزانی رفتیم و نشد و رسیدیم به آقای بنیامین ششکو. احتمالاً 3 سال دیگه همینطوری خواهد مورگان گیبز باید مفت در دسترس. مکاتی دزدیده شد از منچستر سیتی با اون قیمت به فارست پیوست و بدوید تا بگیریدش. حالا ششکو به ژاوی سیمونز عادت نداره اونو ما بگیریم، یعنی عادت داره به نظرم پکیجی بگیریم. پکیجی که سیمونز رو بگیریم. پکیجی که اون خانم ایجنت هالند که تحت در واقع سازمان آقای رایولاس، پکیجی مزراوی و دلیخت رو داد به ما. اگه پکیجی اونطوری دوست داری که بگم بیارم، میگم جا به سیمونز رو بگیریم. ولی خب این تیم دروازه‌بان میخواد. نماد عشق من است. یعنی آره واقعا امی مارتینز، دوناروما، فربروخن، وحید طالبلو، یکی رو بگیرید. امی مارتینز در بازی خداحافظیش با همین یونایتد در اولترافورد از می دنبال باشگاه میگرده و نیست. چرا باید بازی کنه که از می دنبال باشگاه و پیدا نمیشه بیاد یونایتد؟ من ترجیح میدم تو بری دروازه وایسی جای اونانا. من کتفم مشکل داره، من نمیتونم وایسی. باز بهتری نیستم. قدم کوتاه. تو غیرت داری. تاریخ به ما ثابت کرده که دروازه‌بان کوتاه تاثیرگذار خوبی نیست، مثلا در پس 13.
ولی خب بله این مشکلات وجود داره. آلتای بایندیر واقعا دروازه‌بان بدی نیست به اون صورت، از لحاظ بازی با پا خیلی بازیکن خوبیه و این میاد بالا. واقعا این صحنه‌ای بود که تو قسمت فکر کنم 11 فصل 3 سوفرانوس بابی واکالا با لباس جنگلبانی میاد تو و تونی اون ناخودآگاه خندش میگیره که این چه کاری بود. خب به هر حال ما پوی صحنه‌مون هم جلوی صحنه اجرا می‌کنیم، چی بکنیم؟ پاورچینی یعنی از اون تا کارگردان می‌بینه می‌خندی. خب خوب ادامه. و به طور کلی اصلا چی می‌خواستم بگم به طور کلی؟ دروازه‌بان قد کوتاه بایندی دروازه‌بان بدی نیست. بایندی دروازه‌بان خوبی از لحاظ بازی با پای توپ خیلی خوبه، ولی از لحاظ در واقع قطع توپ‌ها و مش کردن‌ها و کلاً سیو دروازه‌بان جالبی نیست. اونانا اونو داره ولی خب اینو نداره که بازی با پا باشه. اگه منگله از لحاظ پزشک بازی با پا هیتلر بود و اینا آقای به محیطی واقعا بازیکن افتضاحیه، ولی آلتای بایندیر این رو داره و خیلی خوبه درونش. منتها میگم دیگه یعنی ما نصف اینو تو این داریم، نصف اینو تو اون داریم و این دوتا اینجوری از هم رد میشن و نمیشه. بخیه رو ول کن دیگه. اوه یه نازی نشد. یکی از شنونده‌های ما هست نازی اونها. کی؟ تو میدونستی که اون لوگوی مثبت تو باشگاهتون به خاطر اینکه انگلیسی بوده دیگه؟ آره. متشکرم. چه ربطی داره؟ همینطوری گفتم رندوم فکت بگم. میلان هم همین. میلان و بارسلونا تریتوری انگلستانه. ایالت باسک در طول تاریخ یه اژدهایی بوده، اژدها مردم میخورده. بعد یه انگلیسی میاد باسکو نجات میده و کلا ایالت کاتالونیا رو به احترامش لوگوی بارسلونا اون میشه. شاید باورت نشه. تاریخ این واقعیه؟ تاریخی، روایت تاریخیه. روایت تاریخی اژدها بوده توی باسک. من برم شکیب بیاد یا تو بری شکیب بیاد؟ تو برو شکیب بیاد بعد من برم شکیب بیا. شکیب کو؟ قایم خایر شده بود پشت اشکان. مثلا اون دوستان لالیگایی که امروز نیومدن اشکانو از دست دادن دیدنشو و شکیب بیا یه توضیح بده تو هم. اصلا میخوام کات نزنیم. باورچینه اینجا. بیا الان بهتون میگم. تدوینگر صدای تقطیع آهنربا رو اینجا اینوری میشین. چرا اینجوری میاد؟ اینجوری اومد تو اصلا. همین که هست. سلام امیر. سلام. چطوری؟ بعد از دست دادن با یک لیورپولی حتما دست خودتون رو بشید. بله بفرمایید. چی بفهمه؟ بفرمایید. امبومو خوبه دیگه آقا. امبومو خوبه. خیلی میسوزه که امبومو در یونایتد و در لیورپول. آره واقعا حیف بود. کالینز هم بخریم. یه دیلی میل کالینز رو لینک کرده. ببین واقعا اگه کالینز و امبومو برن منچستر یونایتد، من قطعا قرار بازی منچستر رو بیشتر لیورپول ببینم. کیت میخواد بخره. بگو تعریف کن. اینو نمیخوام بگم. بگو. من گفتم و باید بگم. نمیگم. بگو. خب بگو در مورد آرسنال صحبت کن. ببین آرسنال کلا بازی جالبی ارائه نداد. هرچند که ساید برنده بازی بودن، اما این مشکل وجود داشت که به طور کلی تلاشی برای بیلداپ نداشتن بازی سازی. رفت اصلا. بفرم پاورچینه بگو. درست. بله. اگه تمرکز رو به هم میزنم من تا آخر ویدیو پس سر پا وایمس. قدم من کوتاه تو کاد میمونه. تو کلا وجود تمرکز رو به هم میزنه. خب بگو. توی فاز بیلداپ واقعا بد عمل کردن. اکثر انتقال هاشون ضعیف بود. به طور کلی می‌بینیم که بعد از 3 یا 4 پاس بازیکن‌های منچستر با یه پرس فوق‌العاده، چیزی که اصلا از این بازیکن‌ها ما زمان تنهاخ یا فصل پیش حتی زمان آموریم ندیدیم. بله. حالا الان چیز که اومد انگیز بود. دیگه. خب ببین کلا لینک خاصی نداشتن بازیکن آرسنال. لینک‌های خیلی ضعیف، پاس‌های خیلی کوتاه برای اینکه بتونن با هم دیگه صرفا ارتباط بگیرن و این ارتباط به طور کلی بعد از 3 یا 4 پاس قطع میشد و دوباره نوبت منچستر یونایتد بود که بیاد اون توپ رو ببره دم دروازه گلش نکنه. حالا گل نکردیم دیگه. فوتبال دیگه. بله. به هر حال بدترین ایمپرشن عمرم دیدم واقعا. بله بفرمایید. کلا اگه بخوایم اینجوری بگیم، ببین ماتئوس کونیا چقدر خوب بود. یعنی کری که این بازیکن داشت، حمله توپش اصلا عجیب بود همیشه. من خیلی دوست داشتم این بازیکنو. حیف که رفت منچستر، همونطور که امبومو حیف بود. امیدوارم کریرشون خراب نشه، مثل خیلی از خریدهای خوب دیگه نخوان بشن که ببین امیدوارمون کردن واقعا. یعنی از لحاظ صرفا این که ما حالا جدای طرفداری از تیممون خب
در واقع روند رشد بازیکن‌ها رو هم نگاه می‌کنیم، خب خیلی همچنان تونستن خودشون رو ادامه بدن. حالا نمیدونیم که آیا ممکنه که از لحاظ تاکتیکی فرسوده بشن و یک سری اتفاقات واسهشون بیفته، همونطوری که ما مثلا داشتیم مثلا بازیکنی زمان فنخال میومد یهو 2 تا مربی پشت سر هم عوض میشد و کلا بازیکن کلاپس می‌کرد، همون کار اتفاقی که در آکادمی یونایتد داره میفته و ما تغییر نسل داریم، تغییر بازیکن داریم و اتریبیوت بازیکن به نسبت در واقع سرمربی که در اون تیم اصلی بازی میکنه تغییر میکنه و مشکل پیش میاد واسش. ولی خب نشونه‌های امیدوار کننده نشون دادن که ممکنه آقای آموریم بتونه به این تو سرش فکر کنه که خب این بازیکن‌ها یک سری پیش‌فرضات رو دارن و من همون رو ادامه بدم باهاشون. یعنی خب در مورد حالا کونیا اون جنگندگیش وجود داره، اون اخلاق سگش وجود داره که توی تمرینات با برونو هم حالا میپریدن به هم دیگه، ولی خب در واقع با شوخی و خنده بود و این خیلی میتونه به در واقع مورال تیم کمک کنه. حالا در مورد امبومو خب اون جنگندگیش خیلی مطرحه، بازیکنی که تا دقیقه 90 میدوه، ران هرز نمیکنه، این خیلی پوینت مثبتیه. ما توی لالیگا پر از این بازیکن‌ها، توی حتی آرسنال زیاد بازیکن داره، من سیتی این بازیکن‌ها زیاد داریم ران هرز میکنن و به طور کلی برونو چرا بقیه مثال میزنی؟ دوست ندارم مثال بدم میاد. خب اوکی، دقیقاً تو تیم خودت برای چیز بد میتونی مثالش بزنی. نمیخوام باش. ولی ببین جالبه که آرسنال تو این بازی کل محوریت بازیشو گذاشته بود روی یه نفر، مارتین زوبیمندی. آقای زوبیمندی میومد نزدیک دفاع، توپ رو میگرفت، یه کریه خوبی رو انجام میداد. از معدود بازیکن‌های آرسنال بود که تونست حمله توپ‌های خوبی رو داشته باشه. میومد جلو و ببین به همه جا پاس میداد. به اودگارد پاس میداد که اودگارد خرابش کنه. به کالافیوری پاس میداد که کالافیوری چه پاسایی داد خدا وکیلی. واقعا کالافیوری خوب بود تو این بازی، پاساش همینطور حمله توپش، هرچند که توی دفاع آنچنان ندیدیمش. یعنی کلا از اون سمت حمله نکردیم. آره. و یه پاسایی میداد به بن وایت میاد بدو و یکی اونجا میزد زیر توپش، گفت برو بابا. و آره اینطوری بود. خوشت اومد از یونایتد؟ حال داری می‌کنی؟ نمیگم نه. حال داریم. خیر. من میگم من لیورپول این فصل خیلی خوشم میاد واقعا. دروغ خوب بازی میکنه. اصلا گلایی که میخورن. و گل خوردید دیگه، سمنیو رو توهینش کردید، گل حداقل گل کلینشی تعریفو گرفتید. 4-2 باختید. 4-2 بردید. 4-2 باختید. به تاکتیک باختید. فکر نکن. بله بگو. به هر حال بن وایت کلا میومد توپ رو ببره جلو، نمیتونست و یه سری پاس رو میدیم از اودگارد یا همون زوبیمندی که به ساکا برسه. از اونجایی که آقای آرتتا اون اوورلود سمت راستی که تو اپیزودهای شنیداری پادکست خیلی میگفتیم، شنیداری واقعا این زبان فارسی صحبت کردن داره اذیت هم میکنه. آره واقعا بده. در حال اونجا گفتیم قایقی که سوار شدیم دیگه، چیکار کنیم؟ اودگارد فصل پیش و 2 فصل پیش میومد تو هاف اسپیس سمت راست، بازیکن مهاجم نوک گابریل ژسوس، هاورتز میومدن ران می‌کردن دوباره به سمت راست و فول بک سمت راستشون هم اورلپ می‌کرد، در کنار اینکه یک نفر از توی دابل پیوت، گاهی اوقات پارتی، گاهی اوقات رایس، حتی مرینو میومدن بالا. سمت راست زمین آرسنال که میشد سمت چپ دفاع حریف پر از بازیکن بود و بازیکنایی که اصلا پاس نمیدادن، پاساشون تک‌ضرب بود، صرفا جا پر کرده بودن دیگه. فضا ساختن برای ساکا دیگه، فضا برای ساکا بود و ساکای هم که خیلی جالب نبود دیگه. مثلا تو 10 دقیقه آخر می‌بینیم که اصلا آقای هاورس اومد داخل و استاد برگشت به اون حالت دیفالتش، یعنی اون 4-2-3-1 که ما منطقاً در واقع انتظار میرفت که از تیم آرتتا ببینیم، با رفتن یوکرش کاملا برگشت به اون دیفالت 4-3-3 با 2 تا بازیکن فالس ناینی که پست 9 میرفت 6 میشد، پست 6 میرفت 9 میشد، یعنی اصلا تاکتیک بی‌نظیر محشر. و به طور کلی این اتفاقات رو داشتیم که همزمان آقای ساکا کات میزد به داخل و عملکرد خیلی جالبی نداشت. و ببین اون اوورلود سمت راستو که حذف کردن از تو بازیشون توی 70 دقیقه اول بازی قبل از تعویض یوکرش، 78 دقیقه 70 دقیقه 78 دقیقه اول، من 78 دقیقه آخر هم داریم. نه کلا آره دیگه، اگر دقیقه 10 حساب کنی 78 دقیقه آخر اصلا چیز خب. آره آقای ساکا بدون اون اوورلود، بدون اون حجم فضا سازی، بدون اینکه همه پاس‌های تیم بخواد در اختیارش باشه، اون درخششون نداشت. از اینم نگذاریم که تیم منچستر یونایتد هر چند ساکا بعد با شار روبرو میشد، ولی خب دلیخت خوب جمع کرد. از اون طرف پاتریک دورگو هم بود که ببین اتفاقا من در مورد همین نگران بودم دیگه. حالا صحبتم کردیم با همین که وقتی که شا و دورگو توی یک خط قرار دارن، خب قطعا وقتی که این دو نفر کامل به سمت جلو میرن، خب کسی باید کاور کنه اینها رو. میگم شا با اینکه آره شا عجب فیلمی بود واقعا. خب
شاه با اینکه پشتش خالی بود ولی دلیخت جمع کرد. آره نه خب میگم قبل بازی نگرانی‌ها رو داشتم که آقای دلیخت واقعا محشر و بی‌نظیر جزء آخرین دفاع‌هاییه که کامل اینگیج میشه با در واقع حرفا. از قصد استفاده کردم، دوست دارم بگم حرفا و به طور کلی واقعا دفاعی که دوستش دارم با توجه به اینکه دفاع خوبی نیست واقعا. بپذیر که واقعا دفاع الیت لیگ آره دفاع الیت نیست ولی خب از لحاظ درگیر شدن و اون موقعیت هایی که حالا در واقع ایجاد میکنه واسه تیم خودمون و دفع میکنه مال تیم حریف واقعا خوبه. در مورد آقای یوکرش صحبت کنیم که 11 تا موقعیت از دست داد. یه بلایی که آرتتا داره سر یوکرش میاره، من دستم بمونه اینجا بعد تو راحتی بگی. یه بلایی که داره آرتتا بله. سر یوکرش میاره اینه که دقیقاً همونطور که داره ابعاد بازی که مثل دکلن رایس رو محدود میکنه و خیلی از ابعاد بازیشو میگیره در ازای اینکه حالا تاکتیک من خوب اجرا بشه، یوکرشی که آقا بهترین و شاید بارزترین مشخصه بازیش ران کردنش و دویدنش پشت دفاعه رو داره میبره به سمت کناره ها، یعنی تاچ های یوکرش توی گوشه های محوطه از وسط محوطه بیشتر بوده و در ازای اینکه یوکرش میتونه این کارو انجام بده کلا داره دروازه دورش میکنه. آره خب ببین یه 4-2-3 که منطقی و اینکه تمام پاس‌ها منتهی به آقای یوکرش میشه خیلی میتونه تاثیرگذار باشه واسه آرسنال، ولی خب داره میکشه اون قاتل جلوی دروازه آقای یوکرش رو. خب از لحاظ شوت زنی و تمام کنندگی واقعا بازیکن خوبیه، هرچند که مشکلاتی داره که در اون ویدیویی که من فوشاشم خوردم در واقع تو همین بازی هم بارز بود این نمونه و زد بیرون که استاد اصلا هد نمیزد. آره نمیپرید با 1.94 قد اینطوری وایساده بود و به طور کلی قضیه در مورد این استاد اینطوریه که مهاجم خیلی خوبیه، ولی به طور کلی میگم اون مهاجم خوبی که همه فکر میکنن بهترین میتونه باشه و بهترین خرید واسه تکمیل پازل آرتتاست نیست. من خوشحال نشدم با لیورپول دست نمیدم، تازه دستمو شستم. خداحافظ.